خیلیاتون اومده بودین انتقاد کرده بودین که چی میگی بابا وقتی اختلاف امتیاز 3 امتیازه چرا میای میگی 4 امتیاز؟ بچه‌ها ببینید داستان از این قراره که از دو فصل پیش به این طرف قرار شد در صورت برابر بودن امتیازات در پایان مسابقات نتیجه بازی مستقیم برای تعیین تیم برتر مد نظر قرار بگیره. حالا فرض کنید پرسپولیس استقلال در پایان فصل هم امتیاز بشن. در این صورت باید به نتیجه بازی رو در روی اونا نگاه بشه که هر دو مساوی شده اما بازی رفت روی کاغذ به میزبانی پرسپولیس بوده و مسابقه برگشت روی کاغذ به میزبانی استقلال. اون دیدار 1-1 مساوی شد و این بازی بدون گل. بنابراین اگه قرار باشه گل زده در خونه حریف ملاک قرار بگیره، استقلال دست بالا رو در اختیار خواهد داشت. با این تفاسیر برتری فعلی آبیان نسبت به پرسپولیس رو در عمل باید 4 امتیاز بدونیم. سهیل مهدی مسئول برگزاری مسابقات قبلا گفته بود قانون گل زده در خونه حریف در ایران اجرا میشه. اما نکته اینجاست که لیگای معتبر اروپایی چه میدونم مثل اسپانیا و ایتالیا این موضوع رو لحاظ نمی‌کنن و در صورت تشابه نتایج بازی رو در رو بدون نگاه به گل زده در خونه حریف سراغ فاکتور تفاضل گل میرن. ببینید تشابه نتایج بازی رو در رو یعنی 0-0 1-1 همون چیزی که الان دیگه تو لیگ قهرمانان برداشته شده، یعنی قبلا بازی که 1-1 میشد میرفت خونه مهمان 2-2 میشد، اون کسی که در خانه حریف بیشترین گل زده به مرحله بعدی صعود می‌کرد. اما الان نمیره اکسترا تایم. ببینید در صورت برابر شدن امتیازات احتمالاً یه جنجال بزرگ در راه، گفتم اینو خدمتتون دیگه واضح و شفاف بگم. در مورد احسان حاجصفی به نظر میرسه کاپیتان تیم ملی هنوز با حذف از جام ملت‌های آسیا کنار نیومده. احسان حاجصفی در بخشی از تازه‌ترین مصاحبهش گفته این قطر تیمی نبود که بتونه ما رو شکست بده. چندین فرصت مسلم داشتیم که استفاده نکردیم یا بد شانس بودیم. هنوز وقتی صحنه‌های بازی رو می‌بینم مثل موقعیت که طارمی داشت یا ضربه‌ای که جهان بخش به تیر زد یا فرصت عالی که کنعانی‌زادگان نزد اشکم رو در میاره. خب البته تیم ملی ایران تو این مسابقه موقعیت‌هایی داشت که مخصوصا با توجه به عقب افتادن تیم ملی در اواسط نیمه دوم تا حدی هم طبیعی به نظر می‌رسید. اما کاش کاپیتان تیم ملی بقیه بازی رو هم با همین دقت تماشا می‌کرد و چندین و چند موقعیت عالی از دست رفته قطر رو هم می‌دید. ما بیشتر از اشکای شما به واقع‌گراییتون نیاز داریم. همون چیزی که این کانال من میخواد انجام بده. در مورد شهرآوردم دیگه آخرین خبر رو خدمتتون بگم و دیگه خارج بشیم کلا از موضوع شهرآورد. کی برد کی باخت؟ میخوام در مورد برنده ها و بازنده های بدترین دربی تاریخ صحبت کنم. برنده ها یکیش جواد نکونام بود. کم سابقه بوده که بعد از یه دربی مربی تیمی که مسابقه رو نباخته تا این حد مورد انتقاد قرار بگیره. اما جواد نکونام تو 3 روز گذشته نقد و نیش های بسیار زیادی تحمل کرد. اصل موضوع هم به نوع فوتبالی مربوط میشه که تیم اون در میدون ارائه داد. اگرچه نمایش بسته و دفاعی در شهرآورد مسبوق به سابقه است، اما این یکی دیگه واقعا نوبر بود. استقلال منهای 15 دقیقه اول در سایر دقایق بازی به شدت مشغول دفاع بود. دفاعی که حتی برخلاف قاعده مرسوم این سبک فوتبال چندان نگاهی به ضد حمله هم نداشت. استقلال فقط و فقط اومده بود یه مساوی بدون گل بگیره که گرفت. حالا آبیا فاصله 3 امتیازشون با پرسپولیس در صدر جدول حفظ کردن و شانس بیشتری برای کسب عنوان قهرمانی دارن. اگر رسیدن به چنین مرادی ارزشمنده، نکونام رو باید جزو برنده های این بازی بدونیم. در مورد دیگر برنده ها از سید حسین حسینی بگیرید که الان با 12 کلینشیت هم میدونیم موحدینا خیلی دوستش دارن اصطلاحشو، در صدر قرار داره چون حسین پورحمیدی در بازی تراکتور هوادار گل خورد و الان حسینی با یه اختلاف در صدر قرار داره. علی نعمتی هم حالا با توجه به محرومیت محمد حسین کنعانی زادگان، بسیاری از هواداری پرسپولیس خودمونیم نگران خط دفاعی تیمشون بودن. خیلی از هواداری پرسپولیس هم زیر پست قبلی من کامنت گذاشته بودن چون که به طور همزمان پرسپولیسی‌ها گبلسیانی هم نداشتن. نهایتا خلاصه عثمان ویرا در قلب دفاعی به زوج فرشاد فرج و علی نعمتی اعتماد میکنه. البته چاره‌ای هم جز این نداشت. هر دو بازیکن هم سابقه اشتباهات زیادی دارن داشتن حتی و بارها طعم انتقاد رو چشیده بودن. اونا ولی در عمل در دربی خوب کار کردن، تونستن تا حدی تصویر خودشونو به این افکار عمومی ترمیم بکنن. این اتفاق مخصوصا در مورد علی نعمتی چشمگیرتر بود. البته که تو این موفقیت نباید نقش فوتبال دفاعی استقلال رو هم نادیده بگیریم. بازنده ها یکیش عثمان ویرا بود، یکیش هوادارا بود. فوتبالی که پرسپولیس استقلال چهارشنبه بازی کردن شرم آور بود آقا جون. خیلی از مردم پای تلویزیون عذاب کشیدن و البته حال بدتر برای اونایی بود که بعضن با هزینه گزاف بلیت بازی رو گرفتن و تا استادیوم رفتن. عثمان ویرا هم حالا مصاحبهشو تو ویدیو قبلی صحبت
صحبت کردیم، در مورد پیکان هم صحبت میکنم. سرمربی پرسپولیس که با فوتبال خوب تیمش در نیم فصل دوم محبوبیت زیادی بین هوادارا پیدا کرده، فرصت بزرگ تثبیت جایگاهش در افکار عمومی رو از دست داد. پیروزی در دربی باعث میشد عثمان ره 100 ساله رو یک شبه طی بکنه، اما اون از این بخت استفاده نکرد. البته که بازی مقابل حریفی سر و سر تدافعی دشواره، اما انتظارا هم از پرسپولیس بیش از این بود. سرمربی برزیلی سرخپوشان ستاره‌های تهاجمی زیادی داشت که میتونستن اثرگذار باشن و گره مسابقه رو باز بکنن، اما آبی از اونا گرم نشد، نه از اورونوف، نه از عبدالکریم حسن، چه میدونم نه از ترابی، رفیعی، آلیشا، آلکسیر. ببین در مورد امیرحسین صادقی و سپریدری صحبت کردم، چقدر دمتونم گرم، چقدر با هم موافق بودین که دلغک و دوزاری استقلال و پرسپولیس محسوب میشن. ببین دربی 103 پایتخت بهش نگاه میکنی، عالم و آدم رو از خودش ناامید کرده. اصلا به طور جدی به نظرم گزینه انتخاب به عنوان بدترین تقابل تاریخ پرسپولیس و استقلال هم میتونه لقب بگیره. اصلا عجیبه، باور نکردنیه که بعضی پیشکسوتا حتی بر سر همین مسابقه هم در حال کری خونی ان. سپر ایدری میاد استوری میذاره، چهره‌ای که البته خود پرسپولیسی هم خیلی از مواضعش رو تایید نمیکنن و یا اصلا دوستش ندارن. اونورم امیرحسین صادقی، چهره‌ای شاید همتراز با ایدری در اردوگاه آبیا دست به کار شد و با انتشار تصاویری از کار دفاعی و اینا اومد صحبت کرد. سوال میدونید چیه بچه‌ها؟ اینه که انصافا، حقیقتا، واقعا بر سر این دربی با این کیفیت هم کری میخونید؟ واقعا بیخیال، کامان. اما یه نکته در مورد پرسپولیس و بازیشون مقابل پیکان. در طول هفته‌های گذشته عملکرد رضا عنایتی با انتقادات زیادی مواجه شده بود. به هر حال اون تجربه‌ای به شدت ناموفق و در تیم امید پشت سر گذاشت و بعد از اون تو لیگ برتر هدایت پیکان رو میاد بر عهده میگیره. فارغ از شایعاتی که در مورد چگونگی رسیدن عنایتی به نیمکت این تیم مطرح بود و که کاری نداریم، آقا رضا تو هفته‌های ابتدایی موفق به کسب پیروزی مقابل رقبا هم نشد تا آماری عجیب در مورد اون منتشر بشه، اینکه یک سال و نیم هیچ رقیبی رو نبرده. با این همه به نظر میرسه این انتقادها ناگهان موتور عنایتی و تیمش رو روشن کرد و باعث شد پیکان دو پیروزی بسیار ارزشمند به دست بیاره. اولی مقابل سپاهان، دومی مقابل ملوان. اونها یک شنبه هم بازی بزرگی مقابل پرسپولیس دارن که خود آقا رضا اومده تو کنفرانس مطبوعاتی قبل از بازیشون مقابل پرسپولیس گفته که دیدار با پرسپولیس بازی فوق‌العاده سختیه. با یکی از مدعیان اصلی قهرمانی بازی داریم و باید در تموم طول بازی تمرکز داشته باشیم. امیدوارم در فرصت کمی که بعد از بازی با ملوان داشتیم، بچه‌های ما به لحاظ ذهنی آماده باشن تا فردا به اون چه که در زمین می‌خوایم برسیم. پرسپولیس یه تیم کاملا با تجربه با بازیکن‌های خوبه و اشتباه کردن جلوی این تیم بزرگ میتونه تاوان سختی برای ما داشته باشه. در طول 90 دقیقه باید تمرکز داشته باشیم تا به چیزی که می‌خوایم برسیم. همچنین غیر از دو سه بازیکن مصدوم که داریم، همه آمادن. می‌دونیم که پرسپولیس چه تیم باهوشیه، می‌دونیم که مقابل هوادارش بازی می‌کنه. البته اگه عثمان بعد از بازی به ما طعنه نزنه که چرا از تیم من تعریف کردی، باید در طول کل بازی تمرکز داشته باشیم و با توجه به تلفیق تجربه و جوونی در تیممون به نتیجه دلخواه برسیم. الان اونا فرشید اسماعیلی هم گرفتن، بازیکنیه که تو پیکان خوبه نه تو استقلال. رونمایی از هتل تیم‌های ملی فوتبال در مرکز ملی فوتبال رو شما در تصویر مشاهده می‌کنید. شوخی و خنده‌های امیر قلعه‌نویی و کیومرث هاشمی با هم دیگه در مراسم افتتاح هتل تیم‌های ملی فوتبال و یه کار خوشمزه بازی هم آقای کیومرث هاشمی وزیر ورزش جوانان انجام داد که به گلر تیم ملی فوتسال پنالتی زد. به به. آها، در مورد یحیی که صحبت کردم، در مورد جدایی رامین رضاییان هم این وسط صحبت کرده. بعد از اون مصاحبه عجیب و غریب رامین تو فوتبال برتر، با هم دیگه ببینیم. رامین خیلی به تیم داشت کمک میکرد، خیلی شرایطش تازه داشت خوب میشد. متأسفانه یه مصاحبه که کرد یه مقدار جو موندنش رو سخت کرد، یعنی شرایطی که برای ادامه کارش تو داخل تیم، داخل رخکم وجود داشت، شرایط سختی بود. یعنی چجوری بگم، یه جوری تصمیم شخصی خودم هم نبود، یه تصمیم مثلا شاید جمعی و کسی نیومد به من این حرف رو بزنه که مثلا رامین نباید باشه و فلانی ها. ولی این احساس داخل رخکن و تیم وجود داشت که با توجه حالا بند خدا شاید هم نیتی نداشته، تازه هم اومده بود تو جو ایران بالاخره. ولی خب صحبتهایی که شد صحبتهایی بود که باعث ایجاد اختلاف میشد تو داخل تیم و باید یه جوری از این اختلافه باید جلوگیری میشد.
هرچند که عملکردش هم واقعا خوب بود، یعنی رفت سپاهان اینقدر خوب بازی کرد که تیم ملی هم دعوت شد. شما می‌خواستین این فصل بیارید رامینو دوباره اول این فصل؟ نه اصلا برنامه نداشتیم. جوزه مورایس هم سرمربی تیم سپاهان به دلیل ورود به رختکن، چون میدونیم جوزه مورایس محروم بوده و نباید این کارو انجام میداده، 100 میلیون تومان جریمه نقدی باید پرداخت کنه. میگن که این رای قابل تجدید نظره. باشگاه استقلال هم به دلیل فحاشی تماشاگرها و پرتو به بطری به سمت تیم حریف باید 1,500,000,000 تومان جریمه نقدی پرداخت کنه. این رای هم گفتن قابل تجدید نظره. پوستر باشگاه سپاهان برای بازی با گلگهر رو شما در تصویر میبینید. گل شهاب زاهدی در اولین بازی در لیگ ژاپن، سومین جلسه بررسی روند اخذ مجوز حرفه‌ای سرخابیا با حضور وزیر ورزش و جوانان صبح امروز برگزار شد. من همیشه تلاش کردم باشگاه‌ها و مسئولانشون رو از هیاهوی بی‌دلیل و راه انداختن جار و جنجال پرهیز بدم و دعوت کنیم به اینکه آرامش و وقار خودشون رو حفظ بکنن. گفتیم که زیبایی فوتبال به رقابت درون زمین و احترام بیرون از اونه. اما وقتی باشگاه‌ها پشت سر هم بیانیه میدن، دعوا را میندازن و نتیجهش رو هم میبینن، دیگه نمیشه از این حرفا بزنم. به عنوان مثال سپاهان بعد از 5 شکست لیگی اطلاعیه طولانی میاد صادر میکنه و در اون همه تقصیرها رو گردن داوران میندازه. فکر میکنید نتیجهش چی میشه؟ اینکه طلایی پوشان این هفته در حالی با برتری 3-1 برابر فولاد از بحران خارج شدن که یه گل سالم حریف آفساید اعلام شد و اونا مدعیان داور یه پنالتیشون رو هم نگرفته. پس بیانیه بدین دوستان، خیلی خوبه. من در مورد اشتباهات داوری علیه تیم فوتبال سپاهانم صحبت کردم و اصلا همه اعضای کانال من میدونن که بین استقلال و پرسپولیس سپاهان من دوست دارم سپاهان قهرمان بشه، ولی خب این چیزا رو میبینه آدم نمیتونه سکوت بکنه. یه نکته هم در مورد نیما نکیسا بگم که میدونید خیلی بدم میاد ازش. زباهن که اوایل فصل نتایج خوبی به دست می آورد، این اواخر دچار افت و افول شده و عملکرد کاملا بحث برانگیز داشته. شاگردای محمد ربیعی در دور برگشت هنوز موفق به کسب پیروزی نشدن و تو 4 بازی 3 شکست و 1 مساوی به ثبت رسوندن. در چنین شرایطی نیما نکیسا مدیر عامل سبز و سفیدهای اسپانی پیش بینی کرده که روند رو به رشد تیم از هفته 20 و بازی با استقلال خوزستان شروع میشه. حالا در کمال شگفتی میاد زبان دوتا از استقلال خوزستان حریف پایین جدولیش میخوره. این سومین برد شاگردای سیروس پورموسوی در این فصل بود که امیدای اونا رو برای بقا در لیگ برتر افزایش داد. البته ثابت کرد استاد نیما نکیسا هم چه قدرت پیش بینی بالایی داره. بازی بعدی زباهن در خونه مس رفسنجان برگزار میشه. یه پیشبازی هم در مورد هوادار استقلال بگم. از چارچوب هفته 21 لیگ برتر، هوادار در ورزشگاه خالی از تماشاگر پاس قوامین میزبان استقلال خواهد بود. دیداری که تو بازی رفت با نتیجه 3-2 به سود آبیا به اتمام رسید. استقلال در شرایطی پای به این مسابقه میذاره که حتی با کسب یه تساوی هم میتونه صدرنشینی خودشو در پایان سال قطعی بکنه. ولی طبیعتاً جواد نکونام و شاگرداش نمیخوان فاصله امتیازی خودشون با رقبا رو از دست بدن. در سمت مقابل هوادار با حضور مسعود شجاعی چهره قابل احترامی پیدا کرده و موفق به کسب نتایج خوبی شده. بنفشه تا قبل از باخت هفته قبل با سرمربی جدید خودشون نباخته بودن و حالا باید ببینیم جدال دو همبازی سابق تو اساسونا که رویارویی اونا جذابیت‌های ویژه خودشو خواهد داشت چگونه پیش میره. از لحاظ آماری استقلال برتری مطلقی به همشهری خودش داره و هر 5 دیدار گذشته‌شون با هوادار رو با برد به اتمام رسونده تا بنفشه پایتخت حتی قادر به کسب یه امتیاز هم از آبی پوشان نبوده باشن. با این حال جواد نکونام به عنوان سرمربی در 4 مرتبه‌ای که مقابل هوادار قرار گرفته، ضمن کسب 2 پیروزی 2 تساوی هم داشته. مسعود شجاعی هم در تنها تقابل خودش به عنوان سرمربی مقابل استقلال شکست خورده و باید ببینیم کاپیتان اسبق تیم ملی و شاگرداش موفق به کسب اولین امتیاز خودشون مقابل استقلال میشن یا نه. هوادار تو تبریز هفته گذشته 4-2 مقابل تراکتور باخت. استقلال هم که میدونید 0-0 با پرسپولیس. الان استقلالیا صدرنشینن 43 امتیاز، هوادارم که با 19 امتیاز در رده 12 جدول قرار داره. هوادار استقلال ساعت 21 به مساف هم میرن، به خاطر ماه رمضان هم هست دیگه، بازی ساعت 21 و دیر وقت برگزار میشه تو ورزشگاه پاس قوامین. اما در دیگر بازیای هفته که فردا در مقابل هم دیگه قرار میگیرن، هفته 21 لیگ برتر فوتبال کشورمون آلومینیوم با نساجی بازی میکنه، پرسپولیس پیکان در مقابل هم دیگه
قرار میگیرن، مثل رفسنجان زباهن، سپاهان تو اصفهان پذیرایی میکنه از گلگوهر سیرجان، صنعت نفت آبادان میهمان ملوان تو سنسیروز، استقلال خوزستان آماده دربی خوزستانی در مقابل فولاد، چمسازرم به مسافه تراکتور میره، بازی به نظرم جذابه، هوادارم که میزبان استقلاله که صحبت کردیم در مورد. داورای هفته 21 لیگ برترم اعلام شدن که امیر عیار آلومینیوم عراق و نساجی مازندران رو سود میزنه، کوپال پرسپولیس پیکانه، رولا شریفی مثل رفسنجان زبان اسمان، رولا شریفی میشه دوماد آقای خداداد افشاریان، امیر سامان سلطانی که خیلی قبولش دارم سپاهان گلگهر، ملوان صنعت نفت میثم ایدری، استقلال فولاد پیام ایدری، استقلال خوزستان ها. استقلال هوادارو که علی صفایی سود میزنه و شمسازر و تراکتورم مرتضی منصوریان، بازی تراکتور شمسازر حساسه و البته سپاهان گلگهر، یعنی تقابل اندیشه های مرد پرتغالی و مرد یونانی، باید ببینیم که چه نتیجه ای رو در بر خواهد داشت. اگه یادتون هم باشه خیلی جار و جنجال به همراه داشته، یعنی چند هفته قبل هم بازیشون برگزار شد، بازی که به تعویق هم افتاده بود و میدونید که چقدر جنجالی شد به خاطر اینکه دم بازی گفتن بازیکنای سپاهان نمیتونن بازی کنن و سپاهان هم اون بازی رو باخت. اما مهدی هاشمی نسب تو کنفرانس مطبوعاتی حاضر شد و مطابق معمول جواد نکونام نیومد. من جواب سوال نمیدم چون تحریمم عذرخواهی میکنم، به هر حال تو این دو شبم واقعا نخوابیدم، استرس داشتم چون شما منو تحریم کرده بودین، به هر حال جا داره ازتون تشکر کنم، خیلی ممنون. گفته اگر ما نیاز به جذب بازیکن داشتیم، این دلیل بر ضعیف بودن بازیکنامون نیست، خستگی رو در ساق تک تک بازیکنام میبینم، با تمام وجود پشت بازیکنای تیم هستیم، بهترین خط دفاع و دومین خط حمله لیگ برتر رو داریم، بهترین خط دفاع از آن استقلاله، خط حمله هم که سپانیان 38 گل زد اگه اشتباه نکنم، دوست داریم با احترام به ما نگاه کنن. چطور یه سرمربی تو سالهای گذشته 14 بازی رو در نشست خبری شرکت نمیکنه و بعد از اون به احترامش میایستن؟ چرا استقلال باید در دستگردی بدون تماشاگر بازی کنه؟ سختی های زیادی رو پشت سر گذاشتیم و سنگ های بزرگتر جلو پای استقلال میندازن. یه سری چیزا دست ما نیست و فقط به دنبال عدالت هستیم. حالا من در مورد پیشبازی استقلال هوادار توضیح دادم، یه گریزی هم بزنیم حالت نوستالژی به بزا سید بزنه، یادتون باشه بازی که استقلالی 6-1 موفق شدن هوادار رو شکست بدن، سید حسین زد و به شکل جورجینیو هم خوشحالی کرد. ادامه صحبت های مهدی هاشمی نسب اینجوریه که هوادار تیم قابل احترامیه و با اومدن شجاعی خوب نتیجه گرفته. تنها سورپرایز ما در نیم فصل اول بازی مقابل هوادار بود که تمرکز لازم رو نداشتیم و عقب افتادیم. میدونیم از بازی چی می‌خوایم و برای ثبات در صدر جدول برای 3 امتیاز می‌جنگیم. مرداد محمدی از مهرهای خوب تاثیرگذار تیم ماست. نظر نهایی رو نکونام میده و همه بازیکن‌ها در خدمت تیمن. اگه ناراحتی بین بازیکن‌های نیمکت نشین وجود داشت، جایگاه ما صدر جدول نبود. اینم مقایسه آماری بازیکن‌های استقلال و پرسپولیس تو فصل اخیره که مجموع بازی ملی استقلالی ها 67 تا، پرسپولیسی ها 311 تا، مجموع گل ملیشون زده در مقابل 5، میانگین سنی رو که دارین میبینید استقلالی ها بالاترن، 195 در مقابل 299 مجموع گل زده در لیگ برتر، و میانگین بازی در لیگ برتر رو شما در تصویر مشاهده میکنید. مجید جلالی هم به یه سوال مهم جواب داده، دلیل کیفیت بد دربی آقای مجید جلالی چی بود؟ گفته به خاطر اینکه نتیجه این دربی از بقیه دربیا حساس تر بود. به نظرم رسانه ها بیشتر باید روی کیفیت بازی ها تحلیل داشته باشن. ما راهی نداریم جز اینکه مردم درخواستای خودشون رو از تیم بالاتر ببرن. آفرین، انقدر نتوپید به هم. یکم روی تیم خودتون مانور بدین. ببینین واقعا مشکل استقلال و پرسپولیس تو شهرآور چی بود؟ یعنی همش که نمیشه شما گلایه بکنید از جواد نکونام، از ترس اسمار ویرا. گوشه کار میلنگه دیگه. چجوری رئال مادرید میاد به دیگو سیمونه 4 تا میزنه؟ چجوری دیگو سیمونه در مقابل تیمای بزرگترم اینتر میلان رو چند شب پیش برده بود دیگه، اینتر که خیلی هم آماده بود. میخوام بگم که الان جواد نکونام دفاع میکنه ولی گل نمیزنه، ولی اتلتیکو مادرید گل میزنه. چه بسا یه تیم نترس مثل رئال مادرید پیدا میشه و اتلتیکو مادرید رو شکست میده. میدونی اینجوری فکر کنید. باشگاه پرسپولیس هم با انتشار ویدیویی گفته که فردا آخرین دیدار ما در سال 1402 و با هم ورزشگاه رو سرخ میکنیم. پرسپولیسیا اگر بتونن ببرن به امتیاز استقلال میرسن، بازم صدرنشین نمیشن چون استقلال تفاضل گلش بالاتر، بازی رو در رو هم که به نفع استقلالی هست و با منتظر بازی استقلال هوادار بمونن. اوه امپراتور به خوزستان رفت و عبدالله ویسی سرمربی تیم فوتبال فولاد خوزستان شد. منم اشاره کردم چند روز قبل که خیلی بازیکن‌ها حساب نمیبرن از احمد آلنمه و رختکن رو به نوعی از دست داده. با ساسان انصاری بحث شده بود، با علی نژاد بحث شده بود و به واسطه همون موضوع هم عبدالله ویسی اومد و حالا خودش خوزستانیه، بلد کارت اونجا رو، آرزو موفقیت می‌کنم. فولاد ردش واقعا اونجا
نیست و باید بیاد بالاتر. مراسم قرعه کشی مرحله 1/8 نهایی جام حذفی هم فردا از ساعت 11 از شبکه ورزش پخش میشه و فکر می‌کنم محمد میر بره اجرا بکنه. وقتی ما از پس رفت صحبت می‌کنیم می‌دونید منظورمون چیه؟ سال 84 شب‌های برره، شاید خیلی از اعضای این کانال یادشون بیاد، خیلی‌ها هم به واسطه اینکه جوونن و هنوز سنی ندارن یادشون نیاد. 84 الان شاید 19 ساله دیگه آره. ما سال 84 مهران مدیری واسمون VAR طراحی کرده بود، در حالی که هنوز تو فوتبالمون نداریم. این وایسا اینجا وایسا تکان نکن اینا ها، این پاش الله به خط بی، بیا اینجا سردار بیا خب ودو خب را میره ها این نگاه این پاش الله به خط بیرونه یاله حالا برو آقا بازی ادامه بده ایچه همچین وکیه که بیرونم بابا شکل وکیه طلاق خوارم ازش وکیه. حسن روشن بازیکن پیشین استقلال و تیم ملی خوشبختانه از بیمارستان مرخص شد و آرزوی سلامتی هم میکنم واسه حسن روشن. اما رشوه به داور، سید علی اومده صحبت کرده، داور لیگ برتری از دادن سکه لای قالیچه صحبت کرده و پرده برداشته، با هم دیگه ببینیم. این رو آورده بود به من بده، بعد که رفت من سیستم رادیویی باز کردم ببینم این سیستم شارژ داره یا نه، بعد نگاه کردم دیدم توش سکه و با قالیچه است. همون موقع با لابی هماهنگ کردم، گفتم ایشون سریع برگردید بالا. دیگه اومد و بهش گفتم این چه کار زشتی بودی که انجام دادید؟ گفت هدیه است. گفتم هدیه اینجوری نمیشه و برگردوندم. همون موقع هم خب با سرپرست کمیته داوران صحبت کردم. به فاصله 20 روز ایشون از اون مسئولیتی که داشتن استعفا دادن. یه چند سالی مسئولیت نداشتن. گفتم تا همین اول امسال دوباره مدیر عامل یک باشگاه شدن که بعد از اینکه دوباره یک فعل و انفعالاتی به وجود اومد ایشون مجددن از اون مسئولیت کنار گرفت. تداوم رکورد شکست ناپذیری پرسپولیس در دربی رو میبینید که خیلی بازیه که پرسپولیسی شکست نخوردن و همونطور که دارید شما در تصویر مشاهده میکنید از فصل 18 استقلالی ها نتونستن پرسپولیس رو ببرن. یه اوت آف کانتکس فوتبال هم بریم که من یه سریال تازگی ها میبینم دوست داشتید ببینید، سریال لایف بیلو زیرو. خیلی سریال خفنیه، گفتم اینم خدمتتون بگم دیگه، ما که همه رفیقیم اینو هم بیام پیشنهاد بدیم. بهترین فیلمی که تا حالا دیدین چی بوده؟ ولش کن بابا فوتبال ارزش نداره. اونایی که تا انتها با من همراه بودن اسم فیلمو بنویسن. دمتون گرم فعلاً.